تو آفریقای جنوبی محققا اسکلتا و فسیلایی پیدا کردن که طبق همه قوانین علمی باید مال 2 تا 3 میلیون سال قبل بودن، اما مال 300-400 هزار سال پیشن و این خیلی چیزا رو زیر سوال برد. مثلا اینکه اصلا انسان بودن یعنی چی؟ مثل اینکه داستان تکاملی ما یه جاهایش میلنگه. این قصه از یه اسکلت عجیب تو آفریقا شروع میشه، اما آخرش به یه سوال مهم میرسه. اصلا بر چه اساسی تصمیم میگیریم که چه کسی حق و حقوقی داره و چه کسی فقط یه حیوانه یا یه شیئه؟ معیار واقعی ارزش چیه؟ بحث دقیقاً بر سر مرز بین ما و بقیه موجوداته. اندازه مغز تبدیل میشه به یک خطکش پیشرفت. اما اگه داستان هومونالگی نشون بده که بعضی از این رفتارها توی یک مغز کوچیک پرتغالی هم میتونه ظاهر بشه، اون وقت باید بپرسیم خب واقعاً چه چیزی ما رو از بقیه جدا میکرد؟ سلام، من عباس سیدینم. به کانال یوتیوب پرسه خوش اومدید. لطفاً کانال پرسه رو سابسکرایب بکنید و همینطور میتونید از ممبرشیپ پرسه با عضویت اونجا از این کانال حمایت کنید. مرسی. تصور بکنید یه غار تاریکی توی آفریقا، 2 تا غارنورد با چراغایی که روی کلاهشون هست دارن میخزن میرن جلو و یهو زیر اون نور ضعیف یه چیزی برق میزنه به تعداد استخوان خیلی زیادتر از اون چیزی که ممکنه یه جا کنار هم همینجوری باشن. دانشمندا سریع دست به کار شدن و یه تیم مفصل به رهبری آقای لی برگر مشغول شدن ببینن اینا چی هن. خیلی زود مشخص شد که این یک گونه جدیده از اقوام تکاملی ما. اسمشو گذاشتن هومونالدی به خاطر اسم غاری که توش پیدا کرده. اما هرچی جلو رفتن قضیه عجیب‌تر شد. تاریخ زندگی این موجود با اسکلتش نمیخوند، رفتارش با مغزش نمیخوند. این شروع یه بحث مفصل شد که هنوز هم با قدرت در جریانه و شاید تصویر ما رو از روند تکامل انسان و بعضی چیزای دیگه تغییر بده. فرایند تکامل انسان رو تقریبا همه ماها با یه تصویر تو ذهنمون داریم. والا زیادم لازم نیست فکر کنید. همون تصویر معروف، یه صفیه از یه میمون قوز کرده دونه دونه شروع میشه میره جلو، کم کم صاف میشه تا آخر سر برسه به یه انسان مدرن، قد بلند، 2 پا، نگاه رو به جلو. اما این تصویر اشکالای جدی داره. سال 65 یک کتاب منتشر شده بود به اسم ارلی من. وسط این کتابم یک تصویر تا شونده حدوداً 4 صفحه و نیمی بود با عنوان جذاب The Road to Homo Sapien یا راه منتهی به انسان خردمند. از سمت چپ یه موجود شبیه به میمون خمیده آروم آروم به سمت راست حرکت میکنه، قد میکشه، صاف میشه، موهای بدنش کم میشه و در نهایت تبدیل میشه به یه انسان مدرن کاملا بیمو. تصویر یک خط مستقیمه، یه مسیر مستقیمه که 15 تا شکل داره و هر کدوم اصطلاحاً پیشرفته تر از قبلیه، از یه حیوان خمیده تا یک انسان راست قامت. این پوستر فقط یه تصویر علمی ساده نبود. به قول یک افرادی و منتقدهایی مثل استیون جی گولد، این تصویر تبدیل شده بود به یکی از تکرار شده ترین و در عین حال گمراه کننده ترین تصاویر تاریخ علم. از اون زمان هم تا امروز این پوستر یا نسخه های مختلفی ازش بی نهایت بار روی دیوار کلاس‌ها، کتاب‌های درسی، مجله‌ها، مستندها همه جا استفاده شده. اینقدر که برای خیلی از ما وقتی میگیم تکامل انسان، ناخودآگاه همین صفحه از چپ به راست میاد جلوی چشممون. این تصویر داره یه داستانی رو تعریف میکنه بدون اینکه زیر تصویر نوشته باشه. میگه که تکامل یه خط مستقیم. تصویر همین رو به ما میگه. اینکه انگار تاریخ تکامل ما یه رژه منظمه. موجودات یکی یکی پشت سر هم میان و هر قدم که میره جلو یکم پیچیده‌تر میشه، یکم باهوشتر میشه تا در نهایت به ما میرسه. یک جهتی وجود داره از چپ به راست و مقصدش هم مشخصه، انسان مدرن. توی این روایت تصویری اندازه مغز تبدیل میشه به یک خطکش پیشرفت. هرچی به سمت راست حرکت میکنیم جمجمه ها بزرگتر میشن و به طور ضمنی این پیام رو میده که مغز بزرگتر یعنی بهتر، یعنی باهوشتر، آگاهتر، انسانیتر. خلاصش این که یک فرض پایه‌ای وجود داره. اندازه مغز معیاریه برای انسان بودن. مغز کوچیک یعنی ابتدایی، عقب مونده، نزدیکتر به حیوان. مغز بزرگ یعنی پیشرفته، توانا و آدم واقعی. نکته مهم اینه که
این فقط یک تصویر نیست، این تبدیل شده به یک اتمسفری، یک فضای فکری که ما توش داریم زندگی میکنیم. اینقدرم بدیهی به نظر میرسه که شاید هیچ وقت به شکل صریح اینو نگفته باشیم، اما همین فرض ساده هم توی ذهن ما آدم‌های معمولی تبدیل شده به یک معیار نانوشته‌ای برای اینکه گونه‌های مختلف رو رتبه بندی بکنیم. و البته این تصویر فقط بین ما آدم‌های معمولی هم این کارو پیدا نکرد. تو بخش‌هایی از خود علم و بین دانشمندا هم همین نقش رو ایفا می‌کنه. این تصویر دو تا اشکال داره. اول اینکه تکامل ما یه مسیر خطی نیست و دوم اینکه ظاهراً مغز نمیتونه اون معیار اساسی و استاندارد شناسایی ما باشه. مدلی که ما امروز از تکامل داریم یه مسیر خطی نیست، بیشتر شبیه یه درخت پر از شاخ و برگ. توی این درخت شاخه‌های متعددی هستن که از هم جدا میشن. بعضی شاخه‌ها همزمان کنار هم رشد میکنن، بعضی‌های دیگه قطع میشن، بعضی جاها منشعب میشن. امروز میدونیم که تو دوره‌های طولانی چند گونه انسان تبار به صورت همزمان یک جا زندگی میکردن، نه اینکه یک گونه‌ای بیاد جای گونه قبلی رو بگیره. مثلا شواهد نشون میده که حدود 300,000 سال پیش توی آفریقا انسان خردمند ابتدایی، همون که بهش میگیم هومو سیپینز، انسان آناتومیک مدرن، تنها انسان روی صحنه نبوده. تو همون قاره، همون زمان شاخه‌های دیگه‌ای هم وجود داشتن. این یعنی برخلاف اون صف مرتبی که توی اون پوستر بود، واقعیت بیشتر شبیه راه‌های درهم تنیده یه بازار قدیمیه، پر از پیچ‌ها، شاخه‌های موازی، بن‌بستایی که یهویی قطع میشن. ما هم یکی از این شاخه‌ها هستیم، نه یک خط صاف و نهایی که همه چیز به سمت ما حرکت می‌کرد. حالا یه پله بریم پایین‌تر، بریم تو خود علم، بین خود دانشمندا. اونجا هم همون منطق هرچی مغز بزرگتر انسانتر، این هم طی سالها به یک فرض بنیادی تبدیل شده بود. مدت طولانی این باور جا افتاده بود که برای رفتارهای پیچیده مثل ساختن ابزار پیشرفت یا آیین‌های تدفین داشتن یا تولید تصویرهای نمادین یا هنر، اول باید مغز به اندازه کافی بزرگ شده باشه. یعنی انگار برای پیچیدگی رفتاری لازمه که از یک آستانه حجم مغزی عبور کرده باشه. نتیجه عملی این فرض یا این باور چی بود؟ اینکه دانشمندا وقتی یه جمجمه کوچیک پیدا می‌کردن، ناخودآگاه حدس می‌زدن که این باید باستانی و ابتدایی باشه. مغز کوچیک مساوی بود با گونه‌های قدیمی و ساده. مغز بزرگ یعنی نزدیکتر به ما و یعنی ظرفیت رفتارهای به اصطلاح انسانی تر. روند تغییر اندازه مغز هم با ترتیب و تاریخ فسیل‌ها هماهنگ بود. اینجاست که یه فسیل خاص وارد صحنه میشه. یه فسیل هم نه، یک مجموعه عظیمی از فسیل‌ها و شاید بزرگترین مجموعه‌ای که تا حالا یک جا پیدا شده. توی یه مجموعه غارها که چند تا محفظه یا اصطلاحاً تالار مختلف داشت، استخوان‌ها و فسیل‌های عجیبی پیدا شد. دسترسی به بعضی جاهاش واقعاً سخت بود. دانشمند اصلی که روی پروژه کار میکرد، یه مرد میان سال سنگین وزن، تا مدت‌ها خودش نمیتونست بره توی تالارها و از نزدیک اسکلت‌ها رو ببینه. ماجرای اینا رو توی یه کتابی نوشته به اسم Cave of Bones که بعداً نتفلیکس هم یه مستندی به همین اسم ازش ساخت. اما حالا دور نشین. این موجودی که تازه کشف شد اسمشو گذاشتن هومو نالدی بابت اون غاری که توش پیدا کرده بودن. این موجود یه مغزی داشته حدود 460 تا 560 سانتی متر مکعب، یعنی تقریباً 1/3 میانگین مغز انسان مدرن. تو منطق قدیمی اون پوستره این موجود باید یک جایی میرفت اولای صف تکامل میشه، یه جایی بین موجوداتی که هنوز خیلی حیوانن. رو همین حسابم حدس زدن که این باید مال 2 تا 3 میلیون سال قبل باشه. اما وقتی زمانبندی فسیل ها رو بررسی‌های دقیق تر کردن، نشون داد که هومو نالدی هولوش 236 تا 335 هزار سال پیش زندگی میکرد. یعنی درست توی همون بازه زمانی که انسان خردمندی که از نظر آناتومیک مدرن محسوب میشه روی صحنه آفریقا ظاهر میشه. وقتی هومو نالدی برای اولین بار تو 2015 معرفی شد، دانشمندا گفتم از روی آناتومیش تقریبا مطمئن بودن که یه گونه خیلی قدیمیه. مغز کوچیک، استخوان‌های دستش انگشت‌های خمیده داشت که بیشتر شبیه یک موجودی بود که روی درخت زندگی میکنه تا انسان مدرن. لگنش شکل ابتدایی تری داشت اصطلاحاً و مهمتر از همه هم گفتم که جمجمه‌اش کوچیک بود، تقریباً 1/3 مغز انسان امروزی، نزدیک به اندازه مغز شامپانزه. سال 2017 یک تیمی از پژوهشگرها اومدن
و با روش‌های مختلف استخوان‌ها و رسوبات اطراف این فسیل‌ها رو که توی غار پیدا شده بود بررسی کردن. 6 تا روش متفاوت تاریخ‌گذاری استفاده کردن جداگانه و در نهایت بازه سنی که بهش رسیدن از این 6 تا روش مختلف این بود که بین 236,000 تا 335,000 سال پیش بوده. این یعنی بدنش مثل گونه‌های 2 میلیون سال پیش بود، اما تاریخ گذاری فسیلا میگفت که این موجود خیلی جدیدتره. یعنی زمانی که ما انتظار داشتیم فقط موجودات بسیار مدرن‌تری رو ببینیم. این ترکیب بدن قدیمی و سن نسبتاً جدید یه پارادوکسیه، پارادوکس هومونالدیه. تاریخی که از لابلای سنگ و فسیل استخوان‌ها و دندون‌ها و رسوب‌ها بیرون اومد با داستانی که از روی شکل استخوان‌ها حدس می‌زدیم همخوان نبود. خب وقتی این دوتا با هم نمیخونن یعنی یکی از فرض‌های اولیه‌مون ایراد داره. شواهد فسیلی نشون میده که انسان خردمند آناتومیک مدرن، همون گونه‌ای که ما هم بهش تعلق داریم، حدود 300,000 سال پیش توی آفریقا ظاهر شده. بازه‌ای که برای هومونالدی هم به دست اومد با این عدد همپوشانی داره. یعنی یک بخشی از زندگی این گونه هومونالدی و بخشی از آغاز حضور انسان خردمند در یک قاره و در یک بازه زمانی با هم اتفاق افتاد. این موجودی که آناتومیش داد میزد که مال 2 میلیون سال پیشه توی همون دشت‌ها و شاید تو همون محلی راه میرفت که نخستین و اولین آدم‌های آناتومیک مدرن با مغزای 3 برابر بزرگتر زندگی میکرد. تو اون مدل رژه تکامل یک چنین چیزی معنی نداره. توی اون مدل بدن و مغز با این ویژگی‌ها باید خیلی قبلتر از ما از صحنه خارج شده باشه. اما خب داده‌های واقعی چیز دیگه میگن. این موجود با مغز کوچیک تا همین اواخر کنار ما بوده، همراه ما بوده. تا اینجا پارادوکس بیشتر زمانی بود. بدن قدیمی بود توی عصر جدید. ولی پژوهش‌ها فقط به اندازه جمجمه اکتفا نکرد. سال 2018 یک تیم علمی رفت سراغ چیزی که بهش میگن اندوکست، یعنی یه قالب داخلی جمجمه، چیزی که نشون میده مغز چجوری توی این جمجمه جا گرفته بوده. این اندوکست به ما میگه که مغز داخل این ظرف چجوری جا شده بوده، چه شکلی بوده. این دانشمندا داده‌های چند تا جمجمه بالغ از اندوکست های هومونالدی رو جمع کردن و روی چین خوردگی ها و ساختار لوب پیشانی تمرکز کرد و اینجا هم نتیجه غیر منتظره بود. حجم مغز که کوچیک بود، همون هولوش 500-600 سانتی متر مکعب، اما سازماندهی یا ساختار لوب پیشانی تو بعضی ویژگی ها شبیه انسان خردمند بود، نه شبیه میمونا یا استرالوپیتکوس ها. لوب پیشانی همون بخشی از مغزه که خیلی از برنامه‌ریزی ها، تصمیم گیری و رفتارهای اجتماعی ما زیر نظر اونه. خب این یعنی چی؟ شاید یه خورده اطلاعات علمی سخت باشه. نتیجه اینها یعنی باید 2 تا چیز از هم جدا بکنیم. حجم مغز و معماری یا سازماندهی مغز رو از هم جدا بکنیم. مغز هومونالدی کوچیکه، اما نحوه سازماندهی بخشای مهم مغز، مخصوصا توی اون لوب پیشانی، تا حد شبیه ماست. خب این یعنی شاید برای رفتار پیچیده حتما لازم نیست که یه مغزی با حجم بزرگ 1300-1400 سانتی متر مکعبی داشته باشیم مثل مغز ما. میشه با یه مغز پرتغالی، یه مغز کوچیک ولی با سیمکشی متفاوت، احتمالاً بشه از همون توانایی‌ها و همون حیطه‌های شناختی استفاده کرد یا دست کم بهشون نزدیک شد. این یعنی مغز کوچیک اگه یه طور دیگه ای سازماندهی شده باشه ممکنه یه کارایی انجام بده، یه توانایی‌هایی بده که ما فقط از مغزهای بزرگتر انتظار داشتیم. همه اینا رو بذاریم کنار هم. پارادوکس هومونالدی خیلی مهم و برجسته است. حجم مغز بین 450 تا 560 سانتی متر مکعبه، یعنی تقریباً 1/3 انسان مدرن، یک کوچولو بزرگتر از مغز شامپانزه. این یک. نکته دوم این که بدنش تو نگاه اول ابتدایی به نظر میرسه و محققا گفتم حدس می‌زدن مال 2-3 میلیون سال پیش باشه. نکته سوم این که تاریخ گذاری‌های دقیق میگن که بین 200 خورده تا 300 خورده هزار سال پیش بوده، یعنی کنار هوموسپین ها. نکته چهارم این که اندوکست های هومونالدی نشون میده که لوب پیشانی این مغز کوچیکشون شبیه مغز ماست. خب این یه سوال 2 طرفه رو پیش میاره. از یه طرف اگه مغز میتونه بدون بزرگ شدن از درون با تغییر سازماندهی به یک نوعی پیچیدگی برسه، پس اون خطکش حجمی که ما استفاده میکردیم، اندازه مغز رو اندازه میگرفتیم،
چه چیزی رو داشت اندازه میگرفت؟ آیا واقعا ظرفیت ذهنی رو داشت اندازه میگرفت یا فقط شبیه بودن به خود ما رو؟ و بعد از طرف دیگه اگه به جای حجم مغز پیچیدگی رو میشه با ساختار و سیمکشی متفاوت بالا برد، پس این مغزهای بزرگ 1300 1400 سانتی متر مکعبی خود ما اصلا واسه چی به وجود اومده؟ این انرژی عظیمی که مغز ما صرف میکنه، این سختی که در زایمان انسان وجود داره، این همه هزینه زیستی، اینا رو اصلا واسه چی دادیم؟ یعنی ما حالا یه موجود داریم با بدن قدیمی، مغز کوچیک، اما زمان زندگیش کنار اولین انسان‌های مدرن. اگه این موجود یه کارهای شبیه کار ما کرده باشه چی؟ اون وقت تمام نردبان ارزش‌گذاری ما چه شکلی میشه؟ معمولاً چند تا رفتار هستن که مرز بین ما و بقیه معرفی میشن. ما و بقیه موجودات، مثلا دفن کردن مرده ها، تولید تصویرها یا چیزهای نمادین، هنر، استفاده کردن از آتش به صورت نمادین و کلاً رفتارهایی که بهشون میگیم رفتارهای سمبولیک، یعنی کارهایی که از صرف نیاز زیستی و بقا فراتر میره. اینا رو معمولا میگیم مرز بین انسان و بقیه موجودات. سالها هم تصور غالب این بود که اینها همون نقطه‌ای هستند که از اونجا به بعد دیگه ما با یک حیوان صرف روبرو نیستیم. موجودی که مرده‌شو رو دفن میکنه، براش آیین اجرا میکنه یا مثلا روی دیوار یک نقشی حک میکنه، این موجود درون داره، یه چیزی شبیه زندگی ذهنی ما داره. مثلا وقتی شواهد پیدا شد که نئاندرتال ها هم احتمالاً مرده هاشون رو دفن میکردن، نگاه علمی نسبت به این موجود عوض شد. دیگه فقط نئاندرتال ها یک خویشاوند خشن و مثلا بدوی وحشی ما نبودن، اینها موجوداتی بودن که دست کم یک بخشی از مرز رفتاری ما رو طی کرده بودن. یک چنین رفتارهایی کم کم تبدیل شدن به یه چک لیست. اگه یه گونه ای این چند تا کار رو بکنه، در باشگاه انسانیت اینجا وارد میشه. اگه نکنه بیرون این باشگاه میمونه، حتی اگه مغز و اسکلتش هم شبیه ما باشه. ژوئن سال 2023 همون تیم آقای لیبرگر یک مجموعه‌ای از ادعاها رو منتشر کرد که اگه درست باشه دقیقاً همین چک لیست رو به هم میریزه. این تیم گفتن که ما شواهدی پیدا کردیم که نشون میده هومونالدی یه چیزی بین حدود 240 تا 300 خورده هزار سال پیش مرده‌هاش رو به صورت عمدی دفن میکرده و روی دیوارهای سنگی که اون غار داشته نقش‌های هندسی حک می‌کرده. یه اسکلت کودک نسبتاً کاملی پیدا کردن توی یکی از بخش‌های غار، توی یک وضعیتی شبیه حالت جنینی، و تفسیر تیم لیبرگر این بود که این جسد دفن شده، تصادفاً اینجا نیفتاده. نحوه قرار گرفتنش و روی هم افتادن استخوناش نشون میده که یهویی رفته زیر خاک، نه به تدریج. و همینطور بافت خاک اون یه تیکه با قسمت‌های کناریش فرق داره. اما فقط این نبود، کنار اون یک الگوهای شبیه هشتگ یا خطای ضربدری هم روی دیوارای سفت و سخت آهکی غار حک شده بود که تیم لیبرگر گفتن که اینها احتمالاً با ابزارهای سنگی تیز روی سنگ حک شده. اگه این تفسیرها درست باشه، معنیش اینه که ما حالا یه گونه‌ای داریم با مغز در حد مغز شامپانزه که در اعماق یک غار جسد هم نوع خودش رو دفن کرده و روی دیوار نقش‌های نظمدار کشیده، اونم توی یک بازه‌ای همزمان با حضور انسان خردمند توی آفریقا. فعلا پس دو تا سناریو داریم، یا اینکه یک مغز کوچیک رفتارهای شبیه به هنر و تدفین از خودش نشون داده، یا اینکه ما هنوز شواهد کافی نداریم و باید صبر بکنیم. در هر دو حالت اون فرض‌های قدیمی ما الان تحت فشارن. اما این داستان فقط داستان یک کشف هیجان انگیز نیست. تقریباً همزمان با انتشار این ادعاها یک موجی از انتقاد و تردید هم از طرف دانشمندای دیگه بلند شد. مراکز تحقیقی و بعضی پژوهشگرا صراحتاً گفتن که این شواهدی که ارائه شده برای اینکه با اطمینان بگیم اینها تدفین عمدی هستن کافی نیست. به نظر این منتقدها و دانشمندها هنوز سناریوهای دیگه کاملا رد نشدن. مثلا اینکه شاید استخوان‌ها به صورت طبیعی اونجا جمع شده تصادفاً. در مورد نقش‌های روی دیوار هم سوال جدی مطرح شد که آیا این نقش‌ها لزوماً کار همین هومونالدیه که اسکلتاش اینجاست یا نه بعدتر ایجاد شده؟ تاریخ گذاری مستقیمی روی خود اون نقش‌ها که نداریم. پس از کجا مطمئن باشیم که این خطوط رو مثلا خیلی بعدتر یه گونه دیگه‌ای نکشیده؟ توی مقالات و داوری‌ها بعضیا خیلی صریح هشدار دادن که نباید صرفاً به خاطر جذاب بودن این ایده هنر و تدفین با مغز کوچیک بیایم دقت و استاندارد شواهد علمی رو پایین بیاریم. یعنی علم اینجا داره میگه که این ادعاها اگه درست باشه
بسیار مهمه و دقیقاً چون اینقدر مهمه باید سختگیر باشیم. این از درس‌های مهمه، خیلی مهم. هر چی یه ادعا بزرگتر باشه شواهد بیشتری برای اثباتش لازم. اینجا جالب میشه. ظاهراً دعوا سر اینه که این استخوان‌ها چجوری اینجا جمع شدن یا این خطوط واقعاً هنر هستن یا نه. اما اگه یه کمی از عقب‌تر به تصویر نگاه بکنیم، می‌بینیم یه لایه عمیق‌تری در کاره. دانشمندا اینجا بحثشون فقط سر استخوان‌ها نیست. دارن سر یک دسته‌بندی انگار با هم می‌جنگن. اگه قبول بکنیم که یک گونه‌ای با مغزی 1/3 ما مرده‌هاشو عمدن دفن کرده و روی دیوار نقشای هندسی کشیده، اون وقت این چنین رفتارهایی دیگه نمیشه نشانه انحصاری باشه برای مغز بزرگ. یعنی اگه یک گونه با مغز کوچیک از مرز تدفین عبور کرده باشه، تدفین دیگه نمیتونه توی اون چک لیستی باشه که فقط کارهای اختصاصی ما توش هست. خب اینجوری کل چک لیست از هنر و نماد و آتیش و آیین و اینا همه زیر سوال میره. و همین دلیل هم است که این بحث اینقدر داغه. دانشمندان میدونن که اگه این شواهد پذیرفته بشن مجبور میشیم اون نردبان ارزش‌گذاری که بر اساس حجم مغز و این چند تا رفتار چک لیستی ساختیم دوباره با طراحیشون بکنیم. این فقط یه بحث تکنیکی درباره چند تا فسیل استخوانی و خراش روی دیوار نیست. بحث دقیقاً بر سر مرز بین ما و بقیه موجودات. اما باز یه پله عمیق‌تر. ماجرا فقط ماجرای علمی هم نیست، یه جنبه فلسفی هم داره. ما تو دنیای امروز هنوز هم از یه معیارهایی مثل ظرفیت شناختی، خودآگاهی، توانایی معنا دادن از اینا استفاده میکنیم که تعیین بکنیم چه کسی، چه چیزی، چه موجودی لایق اینه که حقوقی داشته باشه، شخصیت حقوقی داشته باشه و ما با یک ملاحظات اخلاقی باهاش روبرو بشیم. یه مثال بزنم از این که روشن بشه. توی بریتانیا بر اساس قانون رویه‌های علمی برای حیوانات اصطلاحاً آزمایش‌های ظالمانه یا کشنده، چنین آزمایش‌های روی مهره‌دارها ممنوعه. مثلا شما میتونی یه کرمو برداری برای آزمایش نصفش بکنی، اما یه موشو نمیتونی این کارو باش بکنی، اجازه نداری. استدلال پشت این قانونم این بود که بی‌مهره‌ها انقدری پیچیدگی شبکه عصبی ندارن که مثل مهره‌دارها درد رو درک کنن. اما سال 93 یه استثناء اضافه شد. اختاپوس تنها بی‌مهره‌ای که رفت تحت پوشش این قانون، چون ساختار شبکه عصبیش حتی از خیلی از مهره‌دارها هم پیچیده‌تره. به قول ریچارد داکینز زیستشناس، اختاپوس رو به صورت افتخاری انگار عضو مهره‌دارها قرار دادن. برگردیم به هومونالدی. ما تا امروز راحت بودیم که بگیم ببین ما یه مغز بزرگی داریم، هنر داریم، تدفین داریم، نماد داریم، پس جای ما میره بالاترین پله نردبان. اما اگه داستان هومونالدی نشون بده که بعضی از این رفتارها توی یک مغز کوچیک پرتغالی هم میتونه ظاهر بشه، اون وقت باید بپرسیم خب واقعاً چه چیزی ما رو از بقیه جدا میکرد؟ دوباره به اون چک لیست رفتارها نگاه بکنیم. تدفین، هنر، نماد، استفاده خاص از آتیش. سالها اینا رو به عنوان نشانه‌های تفکر انتزاعی یا هوش بالا میدونیم. اما اگه دقیق تر نگاه بکنیم یه مؤلفه دیگه هم بین اونها هست، مشترکه. زندگی اجتماعی و عاطفی. دفن کردن مرده فقط یه رفتار شناختی نیست، همراهش پیوند هست، احترام هست، شاید باورهای جمعی درباره مرگ و معنا باشه. نقش کشیدن روی دیوار غار فقط یک مهارت حرکتی و کنترل عضلات دست نیست، یه نوعی علامت گذاری فضاست، روایت داره، هویت گروهی داره یا یاداوریه. اگه از این زاویه نگاه بکنیم اون وقت چک لیست ما دیگه فقط رفتارهای یک مغز بزرگ نیست، یه فهرستیه از راههای مختلفی که ما باهاش پیوندهای اجتماعی میسازیم، احساسات مشترک درست میکنیم و جهانهای معنایی اصطلاحاً شکل میدیم. پس سوال اصلی درباره هومونالدی این میشه، اینکه آیا ممکنه یک گونه‌ای با مغز کوچیک ولی با معماری متفاوت مغز و زندگی گروهی بتونه رسیده باشه به یک انواعی از این پیچیدگی‌های اجتماعی و عاطفی؟ داده‌ها هنوز اجازه نمیدن که با قطعیت جواب بدیم، اما دست کم لازمه که دوباره برگردیم به تعریف خودمون، از خودمون فکر بکنیم. ما سالهای طولانی هم در علم و هم در اخلاق مرزهای حق و شخصیت و ارزش رو بر اساس نسخه خودمون از مغز و رفتار کشیدیم. اگه یه موجودی با مغز کوچیک و جسم ظاهرا ابتدایی ممکنه برای مرگ هم نوعاش معنا بسازه، خب شاید لازم باشه توی تمام بحث‌های امروزمون
درباره حیوانات، گونه‌های منقرض شده و حتی هوش مصنوعی یه سوال جدی‌تر بپرسیم. معیار واقعی ارزش چیه؟ حجم مغزه یا توانایی معنا دادن؟ ممنون که این ویدیو رو دیدید. اگه این محتوا رو پسندیدید پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو هم ببینید و همینطور یادتون نره کانال پرسه رو سابسکرایب بکنید. مرسی.